طبق رسانه‌های خبری امسال با آغاز سال تحصیل در تاجیکستان نزدیک 200,000 نفر خوانندگان به صنف یکم رفتند که این شماره در نسبت سالهای قبل کمتر ارزیابی شده است. گفته می شود رئیس جمهور تاجیکستان امامعلی رحمان که روز 1 سپتامبر به مناسبت جشن روز دانش در دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام محمد آسیمی شرکت نموده گفته است که برای تأمین نیازهای افزاینده کشور به متخصصان ورزیده رشته‌های گوناگون باید برنامه آموزشی مکتب‌های عالی تاجیکستان نوسازی شوند. یادآور می‌شویم سال گذشته رئیس جمهور در جشن روز دانش از برنامه‌های تعلیمی مکتب‌های تحصیلات همگانی اظهار ناقناعتمندی نموده بود، ولی امسال چیزی گفته نشد که در این رشته چی پیشرفتی به دست آمده است. به عقیده صاحب نظران اصلاحات در مکتب‌های میانه با مشکلات روبروست و رؤسای مکتب‌های عالی از دانش ختم کنندگان مکتب‌های عمومی راضی نیستند. موضوع آموزش و تعلیم و تربیت یکی از مسائل کلیدی حاضره و آینده کشور محسوب می‌شود و وضع کنونی آن بسیار نگران کننده و نیازمند اصلاحات و راه حل واقعی آن میباشد. اعلام نمودند صاحب نظران. اطراف این موضوع یعنی شرایط تحصیل در تاجیکستان و نیز قشر فراموش شده این کشور یعنی وضع درسی فرزندان مهاجران مهنتی تاجیکستان در روسیه را طول هفته روان برای بینندگان عزیز پیشکش خواهیم نمود. در ادامه موضوع ما تلاش بر آن خواهیم نمود تا امکانات، شرایط و مشکلات این بحث را به طور خلاصه برای بینندگان تلویزیون صفا آماده سازیم. خدایدا زاکری برای خبر. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان فرمانی به صف نیروهای احتیاطی روانه ساختن خدمتچیان حربی که تا امروز در صف نیروهای حربی خدمت کردند و سرینو به صف نیروهای حربی جمهوری تاجیکستان دعوت شدن جوانان سالهای 1986 و 1995 فرمان به امضا رسانیده است. در این حال سایت BBC می‌نویسد که کمیسریت حربی ناحیه شهرتوز 23 نفر ختم کنندگان صنف 11 این ناحیه را بدون یگان قانون یک ماه قبل از سپردن امتحانات ختم کنیشان به صف نیروهای حربی تاجیکستان دعوت کرده است. از این واقعات والدین و نزدیکان این دعوت شدگان به دادگاه ناحیه شهرتوز مراجعت کردند. هیئت کمیسیون حربی به این جوانان وعده دادند که بعد 2 سال خدمت یک جای هم بلیط حربی و هم اتستات ختم کنی مکتب میانه را به آنها می‌دهند. محمد علی مردانوف پروکورور حربی ولایت ختلان این دلیل را تصدیق کرده گفته است که این بار اول نیست که اشخاص 39 سالشان نارسیده به صف نیروهای حربی دعوت کرده میشوند. در رابطه با این قضیه پروکورور ولایت ختلان پرونده جنایی باز نموده است و تفتیشات ادامه دارد. در این حال تا امروز صف جوانان به خدمت حربی در کشور کمتر شده ایستاده است. پدر و مادران کوشش میکنند که فرزندانشان را به هر بهانه به خدمت حربی نفرستند. کارشناسان میگویند که این نه تنها در مهاجرت جوانان به خارج کشور میباشد. متخصص حربی مهدی صابر گفته است که چندین بار پیشنهاد کرده است که بگذار فرزندان منصبداران دولتی تاجیکستان نیز به صف نیروهای حربی دعوت شوند، اما تا امروز این کار یعنی حدود 20 سال یگان بار هم فرزندان منصبداران به صف ارتش دعوت نشدند. سبب دیگری به خدمت حربی نرفتن جوانان این مناسبت درشت بودن میان آنها میباشد. چندین واقعات به عمل آمدند که اسکران با یراق آتشفشان همدیگر را به قتل رساندند که از پس بودن سیاست حربی افسران عالی رتبه در کشور میباشد. مورد به یادآوری است که تنها در 3 اپریل 10 حادثه آوردن جسد بیجان فرزندان والدان از ولایت سوخت که در منطقه‌های مختلف کشور خدمت حربی کردند به قید گرفته شده است. در این راستا این مسائل داغی روز تا امروز هم بعد 20 سال استقلالیت کشور گشاده باقی مانده است. شاید مسئولین این ساحه، کارمندان دادگاه‌ها و سیاستمداران کشور بعد صدا دادن این موضوع داغی روز از طریق تلویزیون صفا فکر را به سر بیاورند.